تیتر اول امشب: برجام در یک قدمی فروپاشی. رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته ایران به سرعت غنیسازی 20% را پیش میبرد و برای احیای برجام فقط چند هفته زمان باقی مانده. آمریکا جنبش حوثی‌ها را به فهرست سازمان‌های تروریستی اضافه می‌کند. استقبال عربستان و اعتراض ایران. معنای این اقدام برای یمن و کمک‌های انسان دوستانه به این کشور چیست؟ و نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان به معاون رئیس جمهوری آمریکا و اعضای کابینه 24 ساعت فرصت داده که با استناد به متمم 25م ترامپ را برکنار کنند، وگرنه رئیس جمهوری آمریکا دوباره استیضاح خواهد شد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ساعتی پیش گفته ایران در حال پیشرفت و دسترسی بسیار سریع به غنیسازی 20% اورانیوم و برای احیای برجام هم فقط چند هفته دیگه زمان باقی مونده. هفته پیش بود که ایران اعلام کرد غنیسازی 20% اورانیوم رو در فردو شروع کرده. اورانیوم با این درصد از غنیسازی در سلاح‌های اتمی هم کاربرد داره و این موضوعی که باعث نگرانی قدرت‌های جهانی شده. در طول برنامه به کمک کارشناسان و تیمی از خبرنگاران از اینجا در لندن، در واشنگتن دی سی و مسکو و شهرهای دیگر با شما خواهیم بود. پیش از همه بریم سراغ نیلوفر پور ابراهیم خبرنگارمون در پاریس با تازه ترین ها از واکنش رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. نیلوفر. بله، به نظر میاد که آژانس انتظار نداشت که ایران به این سرعت غنیسازی 20% رو شروع بکنه. هرچند که مصوبه مجلس این رو پیش بینی کرده بود، ولی خیلی ها انتظار داشتن که ایران این اقدام رو به این سرعت عملی نکنه و حداقل صبر کنه تا روی کار اومدن دولت بایدن. اما حالا ایران غنیسازی اورانیوم رو در سطح 20% آغاز کرده. سانتریفیوژهای پیشرفته رو در حال نصب و استفاده از اونها در غنیسازی در تأسیسات زیرزمینی فردو، چیزی که باعث نگرانیه. طبق گفته کارشناسان معمولاً غنیسازی اورانیوم از غنای پایین، مثلا از 3-4% که فعلا ایران تا قبل از این داشته انجام میداده، به 20% کمی زمان میبره و کمی سخت‌تره، ولی از 20% به بعد تا 90% اون خلوصی که مورد نیاز برای ساخت بمب اون وقت زمان زیادی نداره. به همین دلیله که در واقع آقای گروسی اظهار نگرانی میکنه و میگه که نمیتونیم صبر بکنیم تا چند هفته دیگه و ببینیم که یهو مثلا توی فوریه ایران بگه که کارشناسان آژانس رو اخراج میکنه. فعلا ایران بر مبنای برجام پروتکل الحاقی رو داره به صورت داوطلبانه اجرا میکنه، ولی این تهدید رو هم کرده که ممکنه به این هم پایان بده و دیگه پروتکل الحاقی رو اجرایی نکنه، چیزی که اون وقت بازرسان آژانس و خود آژانس هیچ گونه دسترسی به فعالیت‌های ایران نخواهند داشت. ممنونم از تو. نیلوفر پور ابراهیم خبرنگار ما در پاریس. دولت آمریکا انصارالله جریانی از شیعیان زیدی یمن رو در فهرست گروه‌های تروریستی قرار میده و بنابراین این گروه مشمول تحریم‌های آمریکا میشه. اقدامی که به گفته وزیر امور خارجه آمریکا یکی از اهدافش بازداری ایران از اقدامات خرابکارانه منطقه‌ایه. عربستان سعودی هم ساعتی پیش از تصمیم دولت آمریکا استقبال کرد. حوثی‌های یمن رو امشب زیر ذره میبریم. گروه انصارالله که در واقع زیر مجموعی از جنبش حوثی هاست، کیان و چطور یک طایفه یمنی کوچک حالا به یک بازیگر مهم منطقه‌ای تبدیل شده. حوثی ها از خاندان‌های قبیله همدان، یکی از قبیله‌های اصلی یمن هستند. انصارالله یمن اوایل دهه 90 میلادی یا همون 1370 در استان سعده اینجا به رهبری حسین بدرالدین حوثی تأسیس شد. حوثی ها اکثرا شیعه زیدی هستند که از سالها قبل با سنی ها و بنابراین همسایه‌شون عربستان سعودی مشکل داشتند. در واقع اول به دنبال احیای جایگاه مذهب شیعه زیدی در برابر گروه‌های وهابی سنی فعال در یمن بودند. الموت لامریکا، الموت لاسرائیل، اللعنة علی اليهود، النصر للاسلام. این شعارشونه که علاوه بر مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل و مرگ بر آل یهود هم میگن. سال 83 حوثی‌ها با دولت یمن در استان سعده درگیر میشن. دولت حوثی‌ها رو به سازماندهی گروه‌های مسلح با کمک ایران متهم کرد و
حوثی‌ها هم دولت رو به سرکوب اقلیت شیعه. طی این درگیری‌های مسلحانه رهبر حوثی‌ها کشته میشه و برادرش میشه رهبر جدید گروه. این جنگ بین دولت علی عبدالله صالح با حوثی‌ها تا زمانی که آتش بس برقرار میشه 6 سال طول میکشه. اما از سال 1389 به بعد تحکیم قدرت حوثی‌ها با سرعت بیشتری پیش رفت. بهار عربی به یمن هم میرسه و علی عبدالله صالح مجبور به استعفا میشه. عبدالرب منصور هادی میشه رئیس موقت دولت. در خلأ قدرت حوثی‌ها نه تنها پایگاهشون رو در سعده تقویت میکنن، بلکه نیروهاشون رو توی صنعا پایتخت یمن هم تقویت میکنن. شهریور 93 حوثی‌ها صنعا پایتخت رو میگیرن. این نقشه نشون میده که چطور حوثی‌ها پایگاهشون رو طی این سالها از کوههای سعده تا خود پایتخت و به سمت جنوب گسترش دادن. بلافاصله بعد از کنترل پایتخت توسط حوثی‌ها یک خط پروازی مستقیم بین تهران و صنعا برقرار شد. مخالفان حوثی‌ها میگن که ایران به وسیله این پروازها سلاح و نیرو به یمن میفرسته. هادی به عربستان سعودی فرار میکنه و عربستان به طور مستقیم به جنگ ورود میکنه و ائتلافی از نیروهای عربی بر ضد حوثی‌ها تشکیل میده. من هشدار میدم به سعودی‌ها، باید از این حرکت جنایت آمیزی که در یمن میکنن باید دست بردارن. این قابل قبول نیست در این منطقه. پرتاب موشک به داخل خاک عربستان، حمله به تأسیسات نفتی آرامکو، حمایت مستقیم ایران از حوثی‌ها، حضور نیروهای القاعده، بحران قحطی در یمن و کشته شدن و بی‌خانمان شدن صدها هزار نفر از اثرات این جنگ 6 سال است. این نقشه جنگ یمن. مناطق آبی حالا تحت کنترل حوثی‌هاست و مناطق قرمز هم درگیرند و نیروهای ضد حوثی هم در جنوب سازماندهی شدند. پایتخت به عدن منتقل شده و با وجود اینکه تلاش‌هایی برای صلح شده، جنگ هنوز ادامه داره. حمله به فرودگاه عدن همین چند روز پیش 22 تا کشته به جا گذاشت که نمونه‌ای از ادامه این جنگی که با تروریستی خوندن انصارالله از سوی آمریکا حالا احتمالاً وخیم‌تر هم بشه. همکارم حمدی ملک اینجا در استودیو به ما پیوسته. حمدی، نتیجه این تروریستی خواندن حوثی‌ها از سمت آمریکا چه خواهد بود برای کمک‌های بشردوستانه، برای مذاکرات صلح، برای اقدامات دیگری که به هر حال با این گروه در جریان بود؟ دقیقاً همونطور که گفتی، به نظر میاد که در دو زمینه تاثیر خیلی سریع و زیادی خواهد داشت. یکی در بحث مذاکرات که چیزی حدود 2 سال پیش سازمان ملل با چراغ سبز همین دولت آمریکا و موافقت عربستان سعودی شروع کرد، پروسه‌ای که به نظر می‌رسید بعد از 1 سال داشت پیش میرفت و خب عربستانی‌ها در حقیقت با حوثی‌ها مذاکره می‌کردن و داشت به نتایجی هم می‌رسید. الان دیگه اگر که حوثی‌ها یک گروه تروریستی باشن، اون وقت این سوال پیش میاد که چگونه می‌شود با یک گروهی که ایالات متحده اون رو تروریستی می‌خونه مذاکره کرد. در زمینه بعدی یا در حقیقت بعد بعدی که به نظر میرسه تحت تاثیر قرار خواهد گرفت، بعد انسانی هست. همین الان هم یمن یکی از بحران زده ترین کشورهای جهان به لحاظ وضعیت انسانی هست و میلیون ها یمنی به شدت محتاج کمک‌های بشردوستانه هستند که سازمان ملل و دیگر سازمان‌های بین‌المللی در حقیقت به این کشورها به این مناطق دارن وارد می‌کنند. دوباره اگر که حوثی‌ها یک گروه تروریستی باشن، چگونه میشه با این یک گروه تروریستی شما وارد معامله بشی، وارد تعامل بشی؟ به عنوان مثال شرکت‌های باربری چگونه میتونن با یک گروه تروریستی کار بکنن و مثلا برای اونها فرض بفرمایید که آرد یا گندم یا کمک‌های دیگری رو برسونن. در این دو زمینه به نظر میرسه که تاثیرات خیلی زیادی خواهد داشت و به همین دلیل هم بود که هم سازمان ملل و هم سازمان‌های بشردوستانه و همچنین بسیاری از اندیشکده‌هایی که در به خصوص اروپا فعالیت می‌کردن مخالف تروریستی خواندن حوثی‌ها بودند. ممنونم از تو حمدی ملک، همکارم اینجا در استودیو با ما. دولت آمریکا گزارش مربوط به نقض کنوانسیون منع تسلیحات شیمیایی توسط ایران را از طبقه بندی محرمانه خارج کرده. بر اساس این گزارش، حکومت ایران برای مقابله با تظاهرات معترضان مواد شیمیایی برای استفاده نیروهای ضد شورش تولید کرده. این گزارش همینطور ایران رو به ارسال سلاح‌های شیمیایی به لیبی در دهه 80 میلادی، استفاده از گاز خردل در جنگ با عراق و همینطور عدم اعلام مراکز تولید تسلیحات شیمیایی متهم می‌کنه. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، به ما پیوسته. آقای ندیمی، ایران یکی از کشورهایی هستش که خودش قربانی سلاح‌های شیمیایی بوده، بارها گفته که استفاده نمی‌کنه از چنین سلاح‌هایی. این اسنادی که منتشر شده چه چیزی رو برای ما افشا می‌کنه؟ ببینید، البته این اسناد از
بهار پارسال منتشر شده بوده در گزارش سالیانه وزارت خارجه. فقط آقای پومپئو اشاره کردن بهشون در توییترشون. در این اسناد وزارت خارجه از اطلاعات محرمانه استفاده میکنه که نشون میده ایران در سال 1987 مقداری تسلیحات شیمیایی به لیبی ارسال کرده و بعدا در سال 2011 که دولت قذافی برکنار میشه، دولت جدید حدود 500 گلوله توپ 130 میلیمتری و همینطور بمب‌های هوایی که برای سلاح شیمیایی ساخته شده بودن پیدا میکنه که اینا ساخت ایران بودن، روشون فارسی نوشته شده بوده. من خودم هم وقتی که به اسناد اطلاعاتی عراق و مصر رو نگاه می‌کردم به این اسناد برخورد کردم. در همون زمان عراق به این نتیجه رسیده بود که ایران موشک‌های اسکادو رو با سلاح‌های شیمیایی تبادل کرده. همینطور در گزارش‌ها رسیده که از سال 1987 ایران به طور محدود ساخت سلاح‌های تاولزار و سلاح شیمیایی تاولزار رو در دست اجرا داشت. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی از واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. بریم به آمریکا. نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان به معاون ترامپ مایک پنس 24 ساعت فرصت داده با استفاده از اختیاراتی که در قانون اساسی تعریف شده دونالد ترامپ رو برکنار کنه. قبل از بررسی موضوع و اینکه بریم سراغ همکارانم در واشنگتن، ببینیم روند استیضاح در کنگره ایالات متحده آمریکا اصولا چطوریه. استیضاح رئیس جمهوری از مجلس نمایندگان شروع میشه. معمولا یک گروه 6 نفره گزارشی از بررسی اتهامات و استیضاح رئیس جمهوری تهیه میکنن و به کمیته قضایی مجلس میدن. اگر مدارک کافی نباشه اتهامات رد میشه و اگر کافی باشه پرونده در دست نمایندگان قرار میگیره. نماینده ها بعد از بحث و مشورت رأی گیری میکنن که آیا با استناد به قانون اساسی و اکثریت آرای مجلس اقامه دعوا کنن یا نه. در حال حاضر 222 نفر از 433 عضو مجلس نمایندگان دموکراتن. اگر اکثریت مجلس نمایندگان رأی موافق بدن، رئیس جمهور استیضاح میشه. ولی این تمام ماجرا نیست. بعد از اینکه مجلس نمایندگان حکم استیضاح رئیس جمهوری رو تایید کرد، پرونده برای دادرسی به مجلس سنا ارجاع میشه. توی این دادگاه گروهی از مجلس نمایندگان میشن دادرس و سناتورهای مجلس سنا میشن هیئت منصفه و جان رابرتس، قاضی ارشد فعلی دیوان عالی ایالات متحده، هم در صدر این دادرسی قرار میگیره. توی این دادگاه قانون مشخصی وجود نداره. اعضای سنا پیش از شروع دادرسی قوانینی رو برای روند دادگاه مطرح میکنن و وکلای رئیس جمهوری هم اجازه دارن که اتهامات مطرح شده علیه او رو رد کنن. بعد از بررسی پرونده، سنا پرونده رو به رأی میذاره. با انتخابات اخیر در ایالت جورجیا 2 سناتور دموکرات در این ایالت، یعنی جان آسوف و رافل وارناک، اعضای سنا بین دموکرات‌ها و جمهوری‌خواها الان مساوی شده. اگر کمتر از 2/3 اعضای مجلس سنا به محکومیت رئیس جمهوری رأی بدن، روند استیضاح متوقف میشه و ترامپ رئیس جمهور باقی میمونه. البته برای همین فرصت کوتاه باقی مونده. در صورتی که رأیگیری مساوی بشه، معاون رئیس جمهور تصمیم نهایی سنا رو میتونه رد یا تایید کنه. ولی اگر حداقل 2/3 از اعضا رئیس جمهور رو محکوم کنن، ترامپ از ریاست جمهوری برکنار میشه و معاونش جای اون رو میگیره. سنا همینطور میتونه بر اساس قانون اساسی ترامپ رو از شرکت در دوره‌های بعدی ریاست جمهوری منع کنه و حقوق و مزایای مقام ریاست جمهوری رو هم ازش بگیره. نیوشا سارمی از ساختمان کنگره آمریکا و آرش علایی از حیات شمالی کاخ سفید، هر دو در واشنگتن دی سی با ما هستن. با نیوشا شروع میکنم. میدونم که در مجلس نمایندگان یک جلسه بسیار کوتاه صورت گرفت. امروز چه گفتن در این جلسه؟ فردا طرح استیضاح دونالد ترامپ رو ارائه کردن و یک اتهام مشخص رو متوجهش کردن: تحریک به شورش. برمیگرده به روز 6 ژانویه، چهارشنبه گذشته، که گروهی از طرفداران دونالد ترامپ تجمع اعتراض‌آمیزی روبروی کنگره داشتن و تعدادی از اونها به داخل کنگره یورش بردن. پس از اون بود که طرح استیضاح دونالد ترامپ کلید خورد. البته ازش خواستن که کناره‌گیری کنه. با شناختی که از دونالد ترامپ داریم میدونیم که کناره‌گیری نمی‌کنه و البته خودش هم گفته که نمی‌کنه. پس از اون
نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان خواست از مایک پنس که متمم 25 قانون اساسی رو فعال کنه. 24 ساعت بهش فرصت داده. قرار بود امروز قطعنامه‌ای هم در این خصوص منتشر بشه که جمهوری خواهان کنگره فعلا باهاش مخالفت کردن. به همین زودی چهارشنبه، یعنی یک هفته گذشته از اتفاقی که در کنگره افتاد، حمله‌ای که به کنگره شد، مجلس نمایندگان میتونه که اون رو استیضاح رو به رأی بذاره. میدونیم که اکثریت مجلس نمایندگان دموکرات احتمالاً اونجا رأی میاره و بعد به مجلس سنا رفت. حالا بعد ببینیم که سنا بهش میپردازه یا اونطور که برخی مقامات ارشد گفتن میذاره برای بعد از 100 روز اول جو بایدن، چون در 100 روز اول بعد به مسائلی مثل انتصابات و سیاست‌های کلی کشور در دولت جو بایدن برسن. آرش، معمولا در بحران‌های این چنینی نگاه ما به صفحه توییتر رئیس جمهوری آمریکا بود که الان به خاطر اینکه در واقع معلق شده از این پلتفرم امکان این نیستش که ببینیم رئیس جمهوری آمریکا چه میگه. واکنش‌ها در پشت سر تو چه است؟ ببین، دیروز و پریروز هم که کاخ سفید میخواست واکنش‌های خودش رو به گوش خبرنگاران برسونه، بعد از مدت‌ها من دیدم که میان به حیاط شمالی کاخ سفید و دنبال ارباب جراید میگردن. همونجوری که شما گفتی قبلا احتیاجی نبود توییتر میذاشتن، همه میخونن از روی توییتر. اما مسئله این است که خانم هیلاری کلینتون، نامزد سابق حزب دموکرات برای انتخابات ریاست جمهوری، چند ساعت پیش در واشنگتن پست یک مقاله منتشر کرد که در اون گفته بود استیضاح کردن دونالد ترامپ یه چیزی که ضروری است، اما آیا این ضرورت اونقدری هست که ما همین الان که در وسط بحران کرونا هستیم و وسط اینکه دولت بایدن میخواد بیاد سر کار، کابینه‌اش بخواد تایید بشه، آیا واقعا موقعش همین هست؟ به نظر میاد بخشی از بدنه دموکرات ها که بیشتر به سمت چپ متمایل هستن، هر جوری که شده میخوان به دونالد ترامپ پاسخی بدن و از این ور هم عقلای حزب و اون کسایی که میانه رو هستن مثل خانم کلینتون و آقای کلیبرن که به نیویورک تایمز گفتن شاید باید این مرحله رو در مجلس نمایندگان گذارن و بردش به سنا و 100 روز صبر کرد تا دولت بایدن قوام پیدا کنه، تازه ما بخوایم بشنویم که آیا رئیس جمهور آمریکا رو استیضاح میکنن یا خیر. ممنونم از هر دوی شما. آرش علایی در روبروی کاخ سفید و نیوشا سارمی از کنگره آمریکا. در حالی که معاون وزارت خارجه کره جنوبی برای حل مشکل توقیف کشتی این کشور در تهران در حال مذاکره با مقامات ایرانیه، وزارت خارجه ایران خواسته که کره جنوبی پولهای توقیف شده ایران رو در بانک‌های کره که 7 میلیارد دلار آزاد کنه. سپاه پاسداران این کشتی رو هفته پیش توقیف کرد. همکارم توماج تاهباز از سئول و همینطور آزادی خدمه این کشتی هست. درخواستی که مقام‌های ایرانی دست کم به اون پاسخ آری ندادن. و مسئله دوم، همونطوری هم که از قبل مشخص بود، دولت کره گفته بود که خواستار ارائه مدارک و مستندات دقیق در مورد آلوده شدن آب دریا توسط این کشتی هست، اتهامی که از سوی ایران به این کشتی وارد شده و باز هم در دیدار آقای چویی با مقام‌های ایرانی مسئله مطرح شده. این مدارک، کره خواستار ارائه این مدارک شده و اونطوری که منابع دیپلماتیک در اینجا میگن، در سئول میگن، دولت ایران گفته تلاش میکنه تا این مدارک رو هر چه زودتر به کره جنوبی ارائه بکنه. منتها این بخش اصلی گفتگوها و خواسته های دست کم مقام های کره جنوبی بوده، یعنی مهمترین بخش اون رفع فوری توقیف کشتی و آزادی خدمه اون. همکارم توماج تاهباز بود از سئول در کره جنوبی. بالاخره بعد از حدود 1 سال دولت چین با سفر گروهی از کارشناسان سازمان بهداشت جهانی به این کشور موافقت کرده. بازرسان این سازمان امیدوارند با سفر به ووهان منشأ آغاز همهگیری ویروس کرونا رو مورد بررسی قرار بدن. بردیا افشین همکارم اینجا در استودیو به ما پیوسته. بردیا، چه دستاوردی در انتظار این گروه هست؟ دستاورد دوگانه، یک دستاورد علمی، یک دستاورد سیاسی. از نظر علمی خیلی مهمه برای دانشمندان که بدونن سرمنشأ این ویروس کرونا جدید چیه و اینکه پیش بینی کنن که رفتارش در آینده چگونه خواهد بود و یا اینکه همه‌گیری‌های مشابه از ویروس کروناهای دیگه که ممکنه به وجود بیان چه خواهد بود. این از نظر علمی. اما از نظر سیاسی به خاطر داریم که دونالد ترامپ با اینکه در 1-2 ماه اول همهگیری خیلی از همتای چینی شی جین پینگ حمایت کرده بود و همینطور از سازمان جهانی بهداشت، اما از وقتی که همهگیری گریبان آمریکا رو گرفت، دونالد ترامپ چین رو متهم می‌کرد به پنهانکاری و همینطور سازمان جهانی بهداشت رو متهم می‌کرد به همدستی با پکن. یکی از مواردی که متهم می‌شد چین به پنهانکاری بر سر مسئله همین پیدا کردن سرمنشأش بود که کلی تئوری‌های توطئه هم بعداً مطرح شد. سازمان جهانی بهداشت برای ماه‌هاست که فشار میاره به چین و اینکه حالا توافق کرده چین برای سازمان
جهانی بهداشت هم میتونه یک دستاورد بزرگ باشه، ضمن اینکه الان اخیراً هفته هاست چین روی این طبل میکوبه که ممکنه خواستگاه این ویروس چین نباشه، چین بوده باشه که فقط اون رو برای بار اول به خاطر توانش تونسته رهگیری کنه و ممکن در کشورهای دیگه این ویروس پیدا شده باشه. ممنونم از تو بردیا افشین. همچنان که صحبت می‌کنید تصاویر زنده هم داشتیم از سوئیس، جایی که نشست سازمان بهداشت جهانی در جریان هست. کمی پیشتر هم مقامات سازمان بهداشت جهانی گفتن که فردا دانشمندان سراسر دنیا که در این مورد دارن کار میکنن نشستی خواهند داشت برای بررسی گونه‌های جدید این ویروس که می‌دونیم یکیش هم اینجا در بریتانیا کشف شده و یکی دیگر در آفریقای جنوبی. رؤسای جمهور ارمنستان و آذربایجان امروز به کاخ کرملین رفتند تا با حضور پوتین درباره جزئیات توافق صلح قره باغ گفتگو کنند. این دو کشور در اواخر تابستان وارد جنگ با همدیگر شدند که علاوه بر غیر نظامی‌ها هزاران سرباز هم از دو طرف کشته شدند و بالاخره با وساطت روسیه از 20 آبان آتش بس کردند. مصدق پارسا از مرکز شهر مسکو به ما پیوسته. مصدق، چقدر امیدوار هستند مقامات ارمنی و آذری و روس که این بار یک آتش بس با ثبات و طولانی مدت به دست بیاد؟ رؤسای جمهور سه کشور فردا امروز در مسکو یک پیمان را یک بار دیگه با همدیگه امضا کردند که در مورد تشکیل گروه‌های کاری برای حل مشکلات اقتصادی و باز شدن مرزها هست. دقیقاً هلام علیوف به همین مسئله اشاره کرد که حضور دوباره سران کشورها در مسکو و امضای یک توافق دوباره نشان میده که اراده کافی برای این که بحران در قره باغ برای مدت طولانی حل بشه وجود داره. ولادیمیر پوتین هم گفت که حل دائمی و طولانی مدت و گسترده این مسئله هم به نفع مردم ارمنستان هست، هم به نفع مردم آذربایجان و هم به نفع منطقه و که شامل روسیه هم میشه و اشاره کرد که روسیه هم سود میبره از آرامی در منطقه قره باغ و تفاهم بین آذربایجان و ارمنستان. و همچنان نیکول پاشینیان نخست وزیر ارمنستان که خیلی هم زیر فشار مردمش هست گفت که توافق موجود با آذربایجان و آنچه امروز در مسکو امضا شد میتونه به بهبود وضعیت اقتصادی در منطقه کمک بکنه و همچنان ضامن تامین امنیت برای مدت طولانی تری در منطقه قره باغ کوهستانی باشه که به گفته ولادیمیر پوتین در 2 ماه گذشته وضعیتش آرام بوده و آقای پوتین گفت که روسیه به عنوان میانجی توافق بین ارمنستان و آذربایجان از وضعیتی که در قره باغ میگذره راضی هست و باید بیشتر در مورد نیروهای حافظ صلح و کمک‌های بشری صحبت بشه، ولی مسئله جنگی دیگه حل شده و وضعیت آرام هست در اونجا. مصدق پارسا در مسکو، ممنونم از تو. داربی 94م پایتخت بین استقلال و پرسپولیس ساعتی پیش پایان یافت. دو تیم 2-2 مساوی شدند. استقلال دقیقه 93 تونست گل مساوی رو بزنه. این بازی در حالی برگزار شد که وزارت بهداشت نسبت به آلودگی شدید هوای تهران و سلامت بازیکنان از قبل هشدار داده بود، اما فدراسیون فوتبال گفته بود بازی رو برگزار میکنه. همکارانم رضا محدث به عنوان استقلالی و آرش بهمنی به عنوان پرسپولیسی تحریریه ایران اینترنشنال اینجا با ما هستن. اگر از رنگ کراواتشون متوجه نشده باشید البته خیلی شانس آوردید شما. من به عنوان یک هوادار استقلال با احترام، البته آلودگی هوا خیلی فردا تاثیر داشت در مورد همونطور که تو خبر هم اشاره کردی، ولی فقط واسه استقلالیات فقط واسه استقلال واقعا ریاهاتون کوچیک‌تره ولی دلامون بزرگتره. اما به عنوان یک هوادار استقلال از نتیجه راضیم. واقعا معتقدم که آرش جان با احترامی که به تیمتون قائلم، واقعا تیمی که 2 تا 3 تا شاید 4 تا موقعیت 100% گل رو تبدیل به گل نکنه مستحق مساوی نیست. باید قطعا اون بازی رو میباخت فردات. من واقعا نمیدونم، همین که رضا اینقدر خوشحاله فکر می‌کنم نشون میده که بازی چطور بود، کیفیت بازی چطور بود. البته با رضا موافقم، پرسپولیس واقعا فرصت‌های عجیبی رو از دست داد. یعنی احمد نوراللهی نمیدونم چطور اون توپا رو گل نکرد، ولی به هر حال به استقلالی‌ها تبریک میگم، تونستن پرسپولیس رو متوقف کنن، یک امتیاز بگیرن. هم به رضا هم به محسن که احتمالاً تو گوشت داره میگه نظر پرسپولیسیا صحبت کنن چون خودش استقلالیه. به استقلالی‌ها تبریک میگم. فکر می‌کنم خوشحالی هم که داشتن می‌کردن بعد از اینکه گل زدن نشون میداد که چقدر یک امتیاز این بازی البته ما برای یک امتیاز آرشان خوشحالی نمی‌کنیم، برای گل شادی داره، شادی بعد از گل. پرپوریا رو بذاریم کنار. به نظر چرا این موقعیت‌ها رو از دست داد پرسپولیس؟
واقعیتش اینه که پرسپولیس بعد باخت تو فینال آسیا حدود یه ماه پیش خیلی وضعیت خوبی نداره. به نظر میرسه بازیکن از نظر روحی دچار حالا احتمالاً مشکلی شدن، چون دومین فینال تو 3 سال بود. تو بازی قبل همین مشکل گلزنی خیلی وجود داشت برای پرسپولیس. 42 روزه نبرده پرسپولیس. بله 42 روزه نبرده. این احتمالاً آخرین داربی قرن هم برای برنامه مساوی تموم شد واقعا، ولی حق پرسپولیس بود که فکر می‌کنم رضا موافقه که اگر نوراللهی از فرصت استفاده می‌کرد حتما پرسپولیس باید این بازی رو شاید اگر مثلا داور تصمیم درستی می‌گرفت و اخراج می‌شد اون تو اون صحنه مدافع استقلال و قطعا نتیجه بازی چیزی غیر از این بود. خوششانسی فرداد میدونی چه هر روزی که برنامه داره استقلال پرسپولیس بازی داره بازی‌ها پرگل از آب در میاد. هماهنگ می‌کنیم دیگه، زنگ می‌زنم و مساوی میشه. آره. فکر می‌کنم فرداد با وزارت ورزش اون بازی رو فرداد خیلی جالبه، دوستان اشاره می‌کنن که بازی مساوی شده ولی اون بازی رو به ضربات پنالتی کشید استقلال برد. خیلی کوتاه اگه بگن الان جایگاهشون تو جدول کجاست؟ الان جایگاه آرش کجاست؟ الان صنعت نفت آبادان صدرنشینه. استقلال دوم باید استقلال دوم، پرسپولیس فکر می‌کنم که الان نهم باشه با این توزیع اضافه که 2 بازی نسبت به استقلال و 3 بازی نسبت به تیم‌های دیگه کمتر انجام داده. فرداد هواداران میپرسن که شما از نتیجه مساوی راضی هستی یا نه؟ دیگه ایدئال ترین حالت دیگه، هیچ طرفی بالاخره برنده نمیشه. شما همچنان رو پلی استیشن تمرکز داری. البته توضیح بدم که تساوی برای پرسپولیس همیشه باخت محسوب میشه. ما برای همین انقدر ناراحت، یعنی من انقدر ناراحت رو گرفتم و رضا به نظر قیافت که ناراحت به نظر منم ناراحتی نمیدونم ته دلشون، چون این بهترین فرصت برای استقلال بود که بیاد ببره این تیم نامناسب. البته رضا میدونه که قبل بازی پیش بینی من این بود که 6 پرسپولیس. فرصتمون داره به پایان میرسه. ممنونم از هر دوی شما آقایون اینجا در استودیو. با ما میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی بدرود.